تعریف میکرد این ستاد راهنمای زائرین و گمشدگانی که تشکیل شده. گفت اینقدر خاطرات عجیب و غریب ما داریم اینجا، یه دونش رو به شما بگم. گفت پارسال یا پیارسال تو این راه یه خانومی اومد کربلا دم راهنمای زائر، گفت بچه 2 ماهه شیرخوارم رو گم کردم، چند روز گمش کردم، دارم هلاک میشم. خب بچه تو چجور گم کردی؟ تو بغل مادر بزرگش بوده، مادر بزرگش رو ویلچر بود، داشتیم می اومدیم همینجوری پیاده به سمت کربلا، یه جوونی اومد گفت مادر بده من کمکت کنم. کمک کرد، رسیدیم به ازدحام، من این جوون رو گم کردم. قدرتمند بود، زودتر اومد، هر چی گشتم دیگه پیداشون نکردم. گفتیم تلفن مادرت رو بده، گفت تلفن نداره. گفتیم اسم مادرت رو بگو تو بلنگو اعلام کنیم، گفت مادرم کرولاله نمیشنوه. 10 میلیون نفر آدم تو کربلا، ما کجا این بچه اینو پیدا کنیم؟ میگه صبح هی میبردیمش دور حرم دور میزدیم، یه 2 ساعت بر میگشتیم، دوباره استراحت میکرد، دور حرم دور میزدیم، داشت هلاک میشد. مادر بچه 2 ماهه خودشو گم کرده، بچه شیرخواره. میگه این راهنمایی که داشت میبرد، گفت دیدم یه جایی یه خانومی رو به حرم نشسته، یه بچه ای رو داره شیر میده. همینجوری تو دلم گفتم کاش این بچه این الان تو بغل این بود. یه دفعه دیدم پشت سرش یه ویلچر هست. خانومه رو صدا زدم، گفتم اون ویلچر مادر تو نیست. اصلا ذهنم به بچه نرفت که بچهش خب خانوم عربیه داره بچهش رو شیر میده. اون اومد نگاه کنه به ویلچر، چشمش به بچه افتاد، جیغ داد این بچه منه. اومد پیش بچه. این خانوم عرب هم بچه رو با مهربانی بهش داد. مترجم آوردیم، مادر شما این بچه چیکار میکنه تو بغلت؟ گفت من 5-6 شب پیش ابوالفضل العباس رو خواب دیدم، به من فرمود که فلانی امسال یه مهمان 2 ماهه من دارم چون تو بچه شیر میدی، این بچه شیر میخواد، برو کنار حرم پیداش میکنی، 3 روز مهمونت میشن تا صاحبش بیاد. میگه من با شوهرم میومدم اینجا میگشتم، میگفتم یا ابوالفضل مهمان 2 ماهه تو کجاست؟ یه دفعه دیدم یه جوونی این مادر رو آورده، بچه تو بغلش داره هلاک میشه. رفتم بهش گفتم، دیدم کرولاله نمیشنوه. گفتم بچه شیر نمیخواد داره گریه میکنه. گفت چرا؟ بچه رو شیر دادم، بردم خونمون، شبها اینا رو میبردم خونه، تیمار میکردم، رسیدگی میکردم، صبح برای اینکه مادرش پیدا بشه میومدم حرم تا شما اومد. ابوالفضل العباس ما هم گم شدیم، ما رو پیدامون کن.